سلام دوستای عزیزم. خیلی خوشحالم که اینجایید. اگه این ویدیو توجه شما رو به سمت خودش جلب کرده، شاید دلیلش این باشه که توی 30 روز آینده یکی از درایی که مدت‌ها بسته به نظر می‌رسیده آروم شروع به باز شدن می‌کنه. اما این در لزوماً همون دری نیست که انتظارشو داشتید. بعضی وقتا کائنات قبل از اینکه فرصت جدیدی رو وارد زندگیمون کنه، اول یه پرده‌ای رو کنار میزنه تا یه حقیقتی رو ببینیم که مدت‌ها از نگاهمون پنهون بوده. این چیدمانم دقیقاً از همین نقطه شروع میشه. اولین کارت نشون میده که توی هفته‌های گذشته بخشی از واقعیت رو یا خودتون نخواستید ببینید یا شرایط اجازه نداده اونو واضح تشخیص بدید. ممکنه درباره یه رابطه، یه موقعیت کاری، یه تصمیم مالی یا حتی نیت واقعی یه شخصی دچار تردید بوده باشید. عجیب اینجاه که درونتون بارها به شما هشدار رو داده، اما ذهنتون سعی کرده یه توضیح دیگه‌ای رو براش پیدا کنه. کائنات بهتون میگه که الان زمان کنار رفتن مهه. حقیقت آروم خودشو نشون میده. نه با یه اتفاق نمایشی، با یه نشونه‌های کوچیک، مثلا یه جمله، یه رفتار، یه سکوت یا حتی یه احساسی که یهویی باعث میشه همه چیز رو از یه زاویه متفاوتی ببینید. براتون یه نشونه‌هایی از احتیاط کردن رو هم میبینم. میبینم که اطراف بعضی از شماها ممکنه یه شخصی وجود داشته باشه که همه واقعیت رو بهتون نمیگه. این الزاماً به معنی بدخواه بودن اون شخص نیست، اما احتمال داره که بخشی از حقیقت رو قایم کرده باشه یا بیشتر به منفعت خودش فکر کنه تا منفعت شما. اگه توی 30 روز آینده قراره یه قراردادی رو امضا کنید، وارد یه همکاری تازه‌ای بشید یا حتی یه تصمیم مهمی رو بگیرید، بهتر همه جزئیات رو دوباره بررسی کنید. کائنات نمیخواد شما رو بترسونه، فقط میخواد مطمئن بشید که تصمیمی که میگیرید از روی آگاهیه، نه از روی عجله یا اعتماد بیش از حد. برای یه عده از شماها این هشدار درباره مسائل مالیه. ممکنه یه پیشنهادی خیلی وسوسه کننده رو دریافت کنید که توی ظاهرم عالی به نظر برسه، اما هنوز همه ابعادش مشخص نیست. برای یه عده دیگه از شماها این موضوع به یه رابطه مربوط میشه، رابطه‌ای که هنوز همه احساسات یا نیت‌های طرف مقابلتون روشن نشده. از نظر زمانی این روشن شدن حقیقت میتونه خیلی زود شروع بشه. برای یه عده از شماها حتی توی 7 تا 10 روز آینده هم اولین نشونه ها رو میتونید ببینید. این کارت به گذشته هم اشاره میکنه، اما نه برای اینکه شما رو دوباره توی اون نگه داره، برای اینکه آخرین گره رو باز کنه. میبینم که ممکنه هنوز یه موضوعی از گذشته توی قلب یا ذهنتون نیمه تموم مونده باشه. شاید یه شخصی که بدون خداحافظی از زندگیتون رفته، شاید تصمیمی که همیشه با خودتون فکر میکنید اگه جور دیگه‌ای میگرفتیش امروز شرایط متفاوت بود. یا شاید بخشی از وجودتون که هنوز خودشو بابت یه اتفاق قدیمی سرزنش میکنه. کائنات بهتون میگه که در جدید تا زمانی که این بار قدیمی رو با خودتون حمل میکنید خیلی سخت باز میشه. لازم نیست گذشته رو فراموش کنید، اما لازمه که اجازه ندید آینده‌تون رو اداره کنه. براتون نشونه های از فاصله و نگاه از دور رو هم میبینم. این میتونه به یه شخصی اشاره کنه که مدت هاست از شما دور شده، یا حتی به این معنی باشه که لازمه خودتون از این موقعیت فاصله بگیرید تا تصویر واقعی رو ببینید. بعضی وقتا که بیش از حد توی یه دل مسئله فرو میریم، نمیتونیم حقیقت رو تشخیص بدیم. توی این مواقع فقط کافیه که چند قدم به سمت عقب بریم. اون وقت چیزایی رو میبینیم که قبلا از چشممون پنهون مونده بوده.
این کارت‌های جدید به این اشاره می‌کنن که انگار قلب بعضی از شماها هنوز از یه زخم قدیمی کاملاً ترمیم نشده. شاید توی ظاهر همه چیز تموم شده باشه، اما توی عمق وجودتون هنوز سوالای بی جواب براتون وجود داره. شاید هنوز بعضی وقتا به این فکر میکنید که چرا اون اتفاق افتاد، چرا اون شخص تغییر کرد، یا اینکه چرا نتیجه اونطوری که انتظار داشتید پیش نرفت. پیامی که این کارت برای شما داره اینه که کائنات بهتون نمیگه که اون گذشته برمیگرده. بهتون میگه که احساستون نسبت به اون تغییر میکنه. این تفاوت بزرگیه. بعضی وقتا بزرگترین آزادی زمانی اتفاق میفته که اتفاقات بیرونی تغییر نمیکنن، اما نگاه شماها نسبت به اونها کاملا عوض میشه. براتون نمادی از محبت، صداقت و یه ارتباط عمیق رو میبینم. این بهتون میگه که بعد از این رهایی قلبتون آماده دریافت کردن یه احساس سالمتری میشه. احساسی که دیگه پایش ترس از دست دادن یا وابستگی نیست. پایش روی احترام بنا میشه، آرامش و اعتماد. برای یه عده از شماها میبینم که مدتیه انگار احساس میکنید توی چرخه تکراری گرفتار شدید. هر دفعه که به مقصدتون نزدیک میشید یه اتفاقی میفته که دوباره همه چیز رو عقب میندازه. شاید بارها با خودتون گفته باشید چرا هر بار درست قبل از رسیدن همه چیز وای میسته. این توقف نشونه شکست نبوده. شما هنوز آماده ورود به مرحله بعدی نبودید. بعضی درها زمانی باز میشن که شخصیت ما هم به همون اندازه فرصت رشد رو پیدا کرده باشه. براتون نشونه هایی از پایان ناگهانی یه وضعیت رو میبینم. ممکنه که تو 30 روز آینده یه اتفاقی بیفته که اولش غیر منتظره به نظر برسه براتون. مثلا شاید یه همکاری که تموم بشه، یه ارتباطی که تغییر کنه، یا حتی برنامه‌ای که روی اون حساب کرده بودید به یه شکل دیگه‌ای پیش بره. همون نکته مهم اینه که این پایان مقدمه یه شروعه. اگه چیزی از زندگیتون خارج میشه به این دلیله که فضای لازم رو برای وارد شدن یه چیز مناسبتری ایجاد کنه. از نظر زمانی این تغییر برای خیلی از شماها بین هفته دوم تا هفته 4 خودشو نشون میده. ممکنه اولش احساس کنی که همه چیز برخلاف خواستتون پیش میره، اما یک کمی بعدش متوجه میشید که همون اتفاق یه مسیر بهتری رو پیش روتون قرار داده. این کارت به تصمیم‌های عقب افتاده هم اشاره میکنه. احتمال داره که یه موضوعی وجود داشته باشه که مدت هاست تکلیفش مشخص نشده. شاید منتظر جواب کسی هستید، شاید منتظر نتیجه درخواستید، یه پرونده، یه مصاحبه یا حتی روشن شدن وضعیت یه رابطه. این بلا تکلیفی نمیتونه برای همیشه ادامه پیدا کنه. حقیقت بالاخره خودشو نشون میده و تصمیمی که مدت‌ها عقب افتاده بوده بالاخره گرفته میشه. اما کنار این اتفاق یه هشداری هم وجود داره. یه شخصی ممکنه تلاش کنه با حرف، احساس گناه یا ایجاد تردید شما رو از تصمیمی که به نفعتونه دور کنه. لازم نیست وارد بحث یا اثبات خودتون بشید با این فرد. بعضی وقتا بهترین جواب حفظ آرامشتون و ادامه دادن مسیرتونه. میبینم که یه در بزرگی در حال باز شدنه. این در به امنیت و ثبات مربوط میشه. برای یه عده از شماها این امنیت توی محیط خانواده‌تون شکل میگیره. برای یه عده دیگه از شماها خونه جدید، یه شغل پایدار، آرامش مالی یا احساس تعلقیه که مدت‌ها دنبالش بودید. اگه مدت‌ها احساس کردید هیچ جایی واقعاً جای شما نیست، این کارت‌ها دارن به شما میگن که اون احساس آرامش به شما نزدیکتر از چیزیه که تصورشو میکنید.
حتی اگه امروز شرایط کاملا متفاوت به نظر برسه، این کارت بهتون میگه که پایه‌های یه ثبات جدید در حال ساخته شدنه. شاید آروم پیش بره، اما واقعا موندگاره. از نظر زمانی این بخش بیشتر به بازه 1 تا 3 ماه آینده اشاره میکنه. اما اولین نشونه های اون رو توی همین 30 روز آینده میبینید. این کارت دوباره داره از احتیاط حرف میزنه باهاتون. ممکنه یه شخصی با انرژی زیاد، حرفای قانع کننده یا وعده های هیجان انگیز وارد زندگیتون بشه. کائنات ازتون میخواد که فقط هیجان رو معیار تصمیم قرار ندید. بعضی وقتا چیزی که خیلی سریع وارد زندگیمون میشه به همون سرعت هم خارج میشه. این به معنی بد بودنش نیست. این یعنی اینکه لازمه قبل از هر تصمیم مهمی به رفتار اون فرد در طول زمان نگاه کنید، نه فقط به حرفایی که میزنه. اگه این هشدار رو جدی بگیری، احتمال اینکه انتخاب درستی داشته باشی واقعا بیشتر میشه. اگه همه نشونه هایی که بهتون گفتم رو کنار هم دیگه بذاریم، یه نکته واقعا واضحه. در جدیدی که قراره توی 30 روز آینده باز بشه، فقط یه اتفاق ساده نیست. این در بیشتر شبیه تغییر مسیره. تغییری که شاید اولش کوچیک به نظر برسه، اما چند ماه بعدش متوجه میشید که نقطه شروع فصل جدید زندگیتون بوده. میبینم که بزرگترین مانع شما دیگه شرایط بیرونی نیست. تردیدها و ترساییه که از گذشته با خودتون حمل کردید. شاید بارها خواستید یه قدمی رو بردارید، اما هر دفعه یه صدایی توی ذهنتون گفته اگه دوباره اشتباه کنم چی؟ کائنات بهتون میگه که این بار شرایط با گذشته فرق میکنه. شما همون آدم چند ماه یا چند سال قبل نیستید. تجربه هایی که به دست آوردید شما رو برای تصمیم‌های بزرگتری آماده کرده. براتون نشونه هایی از روشنایی، موفقیت و باز شدن افق‌های تازه رو میبینم. این یعنی بعد از دوره‌ای که احساس میکردید راه‌ها بسته شدن، یهو مسیری رو میبینید که قبلا اصلا بهش توجه نکرده بودید. برای بعضی از شماها این مسیر به کار و مسائل مالی مربوط میشه. ممکنه یه پیشنهادی رو دریافت کنید، یه همکاری تازه‌ای شکل بگیره یا حتی ایده‌ای که مدت‌ها توی ذهنتون بوده بالاخره شرایط اجرا رو پیدا کنه. برای یه عده دیگه از شماها این در به روابطتون مربوط میشه. اگه مدتیه که احساس تنهایی یا فاصله عاطفی داشتید، نشونه ها بهتون میگن که شرایط در حال تغییره. اما این دفعه تفاوت مهمی وجود داره. رابطه‌ای که وارد زندگیتون میشه یا رابطه‌ای که دوباره جون میگیره بر پایه احترام و درک متقابله، نه وابستگی و ترس. از نظر زمانی این بخش بیشتر از نیمه دوم این 30 روز تا حدود 2 ماه آینده فعال میشه. اولین نشونه ممکنه که یه تماس، یه پیام، یه دعوت، آشنایی یا حتی یه تصمیم ناگهانی باشه که تو نگاه اول خیلی مهم به نظر نرسه، اما مسیر بعدی زندگیتون رو تغییر میده. کائنات بهتون میگه که اگه دری بسته میشه سعی نکنید با اصرار اون رو دوباره باز کنید. بعضی درها فقط برای این بسته میشن که شما زمان و انرژی تو صرف مسیری کنی که واقعا بهتون تعلق داره. بعضی وقتا آدما اونقدر روی یک خواسته قدیمیشون تمرکز میکنن که متوجه نمیشن زندگیشون در حال آماده کردن یه فرصت خیلی مهمتریه براشون. این چیدمان دقیقاً همین رو نشون میداد. رها کردن چیزی که دیگه رشد نمیکنه تا چیزی وارد بشه که ظرفیت شکوفا شدن رو داره.
اگه احساس میکنی که این روزا همه چیز آروم پیش میره و خبری از اتفاق بزرگ نیست، ناامید نشو. این چیدمان بیشتر از یه رشد تدریجی حرف میزد تا تغییرات ناگهانی. در واقع کارت‌ها نشون دادن که یه حقیقتی که مدت‌ها پنهون بوده روشن میشه. گذشته دیگه قدرت نگه داشتن شما رو از دست میده. یه پایان راه رو برای شروع تازه باز میکنه. ثبات و آرامشی که مدت‌ها دنبالش بودی آروم شکل میگیره و در آخرم دری باز میشه که میتونه مسیر چند ماه آیندت رو تغییر بده. اگه بخوام فقط توی یه جمله خلاصش کنم این میشه که در واقعی زمانی باز میشه که دیگه از رها کردن درای اشتباه نترسی. اگه احساس میکنی که بخشی از این پیام ها با شرایط زندگیتون هماهنگ بود، خیلی خوشحال میشم اگه توی کامنت ها واسم بنویسید. ممنونم از کسایی که ویدیوها رو لایک میکنن، کانالمو سابسکرایب میکنن و به اشتراک میذارن. امیدوارم 30 روز آینده آغاز همون فصلی باشه که مدت‌ها منتظرش بودید.